محسن بهترین گوشی اندروید دنیا هواویه که تازگی هم تحریم شده. قبول دارم. ولی خب بازم اومده یه گوشی معرفی کرده که عین همیشه ضد ضربه و درجه. هانر منظورته؟ نه، هواویه. چه مدلی؟ میت 70 پرو پلاس. سری میتش همیشه حرف برای گفتن داشته. آلفاتک هم امروز اومده بررسیش کنه. بریم ببینیم. سلام درود به آلفاتکی های عزیز و بزرگوار، عزیزای دل، آدمای با فرهنگ، با جنبه، درجه با یک، علم بالا، دانشمند. دمتون گرم. من امیرم. دوستتون داریم. منم مجیدم. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید چنل خودتون. بازم اومدیم با هواوی. به آقا یکی از عشقای من واقعا توی زندگی، توی برند، واقعا هواوی. واقعا دوست دارم یه گوشی هواوی داشته باشم و خیلی حال میکنم باش. خیلی حال میکنی باش. متاسفانه توی این وضعیتی که ما الان هستیم هواوی خبری ازش نیست و امیدواریم که دوباره اوکی بشه همه چی. ما هواوی ها به نظرم هواوی اصلا به ضرر بازار موبایل بود، بخاطر همین تحریم شد. نمیدونم، چون یه گوشیایی میذارد که تا زمانی که خسته نمی‌شدی میتونی ازش استفاده بکنی و هیچ مشکلی نداشت. اومدیم با جدیدترین سری هواوی از سری میت که یکی از پرطرفدارترین و دوست داشتنی ترین و با عمر بالاترین گوشی‌های توی بازار هم ایران هم جهان. اومدیم با میت 70 و سری الان مخصوص این ویدیو سری 70 پروی پلاس که واقعا هم طراحی خیلی ساده و شیک و طرح تمیز داره، هم از جنس بدنه بی‌نظیری تشکیل شده. بریم سراغ معرفی و ببینیم که آقا این گوشی دقیق چیا داره. ما اینجا یه سایز 6.9 اینچی داریم که این صفحه نمایش از جنس LTPO OLED که 1 بیلیون رنگو ساپورت میکنه، 120 هرتز و 2500 روشنایی داره. و ما اینجا این صفحه نمایش از یک محافظ فوق‌العاده بی‌نظیر سری پیورا بود که یه تبلیغ گذاشته بود، چاقوها میخورد توی ویدیو، بعد توی آیفون و نمیدونم حالا برند دیگه بود، نمیدونم یادم نیست دقیق، میرفت داخلش ولی چند تا چیز که اصلا انگار میخورد توی سنگ. چاقو با اون همه تیزی و با اون همه برندگی بالا چاقوها بر میگشت و الان با نسل 2 این صفحه نمایش به اسم هواوی کنلون 2 ما اینجا هست و یعنی سری میت 60 هم اگه اشتباه نکنم داشت که حتی ما گوشی رو از این فاصله هم که بخوایم بندازیم روی زمین، فاصله که دست معمول آدم هاست، هیچ چیش نمیشه. واقعا هیچ چیش نمیشه. حتی ماشینم رفت روش واقعا هیچی نشد و این واقعا ثابت شده. حتی خود آقا ایرانی‌ها همین هانر X9 B بود دیگه، مقایسه کردن باش گردو میشکستن و فلان و اینا، ولی فقط یکی از بچه‌ها بود، اتفاقا یوتیوبر هم بود، میخو دیگه زد دیگه، اون دیگه واقعا فلز بود و اینا دیگه، خیلی وحشتناک هم استفاده کرد و بیرحمانه ازش استفاده کرد، شکست. ولی خب بازم هنوز که هنوز بود کار میداد و واقعا بی‌نظیر بود. حالا در کنار این مقاومت و اینایی که داره، جنس بدنه رو بهمون بگو و اینکه چه گواهی داره این گوشی. گواهیش که دیگه مشخصه، IP68 داره ولی این دفعه با 6 متر 6 متر زیر آب، IP68 و 69 حالا دقیقش رو نمیدونم ولی احتمالا همون 69 باشه، با 6 متر و وزنی هم که داره 226 گرم بدنه یه تیتانیوم. حالا من اینو یادم رفت که بخوام گریدش رو ببینم گرید چنده، ولی همین که تیتانیومه خودش خیلی خوبه. سری 70 که نه 70 پرو و 70 پرو پلاس از این بدنه جنس تیتانیوم بهره میبره و واقعا خیلی خوبه. دمش گرم هواوی. سراغ سخت افزارش که بخوایم بریم، این گوشی سی پی یویی تعیین نشده واسش، اما ما یه سری منابع و اینا دیدیم که گفتن که کایرین 9020 روش سواره و سی پی یو خوبی هست توی عملکرد دراز مدت. اما سی پی یو هایی که خود هواوی میزده، خب کایرین مال خود هواوی دیگه، سی پی یو هایی که میزده کنترل دمای آنچنان خوبی رو نداشتن و بعد اینکه مثلا اگه استفاده سنگین داشتی تو گوشی های قدیم اگه یادتون باشه یه مقدار لگ و باگ رو ما میدیدیم. حالا دیگه باید ببینیم توی این گوشی به چه صورت در میاد. حافظه و رمی هم که این گوشی داره 512 1 ترابایت که با یه رم 16 گیگابایتی میتونید داشته باشید که واقعا درجه که تا اینجا واقعا امتیاز به نظرم
9.5 میتونیم بهش بدیم. بیشتر. اون نیم نمره هم به خاطر امتیاز گوگل بیشتر. پلی و اینا ما ازش واقعا کم می‌کنیم. بی‌نظیره. چیزش هم سیستم عاملش هم چی بود؟ هارمونی او اس. آره هارمونی او اس که جدیدترینش فکر کنم 4.3 باشه که اونم باز یه سیستم عامل واقعا روونیه. ولی من قبلا توی ویدیوها گفتم، الانم میگم واقعا قدرت رسانه نداره اونجوری، واقعا قدرت رسانه نداره. الان هنوز که هنوز ما یه سری مشتری‌ها داریم که میگه آقا مثلا من هواوی دارم، هنوز میت 10 لایت بود که دوتا دوربین داشت اسکر از سر انگشت پشت، هنوز که هنوز میگه آقا من می‌خوام باز شه. گفتم بابا ولش کن، نه خیلی گوشه خوبیه داره فلان کار بوده، میده. 20 میگم بوده. به ضرر بازاری که تحریمش کردن. آره واقعا. بریم سراغ بخش بعدی، بخشی که بخش دوربینه و خب الان دیگه رتبه اول دوربینا دست هواویه با بله. سری پیور 70 اولترا که دیگه بهترین دوربینه توی چی بود این چیز بنچمارک، نمیدونم چی بود، یادم رفت. شما تو کامنت ها برام بنویسید، من یهو یادم رفت. از بس اینا زیاد شدن اصلا دیگه واقعا مغز داریم. نه اون که مخصوص دوربین بود. ما اینجا 3 تا لنز داریم، 3 تا لنزی که اعداد عجیب و غریبی داره، ولی خب احتمال 99% شما عکس و فیلم‌های خیلی واقعی خوبی خیلی خوبی میتونید باهاش بگیرید. لنز 50 مین که اف 1.4 داره و واقعا عکسای بی‌نظیری میشه باش بگیری و لنز پیروسکوپ و تله دوتاش با همه. بله. ما 48 مگاپیکسلی اف 2.1 داریم و اینجا هم لنز 40 مگاپیکسلی اولترا واید داریم که اف 2.2 داره که 4K 1080 رو ساپورت میکنه. میگم اینا آمار اولیه و دقیقش فعلا چیزایی که 100% اومده ایناست که ما الان داریم براتون میگیم، چون شما آلفاتیکی هستید و همیشه بعد به روز باشید. ما داغا رو میخوام بچه‌ها، مثل فسودیه باید سری کاراش بشه. ویدیو رو لایک کنید و چنل هم سابسکرایب کنید. اگه قارچ و پنیر خواستین هم بگیم دمتون گرم. لنز سلفی یه 13 مگاپیکسلی اف 2.4 که بازم اینجا ما 4K 1080 رو میتونیم برای فیلم برداری داشته باشیم که بازم خیلی خوبه. امیر بریم سراغ بحث بعدی. یعنی میخوای بگی باتری؟ یعنی مثلا من بگم ظرفیتش 5700 و مثلا با 300 وات شارژ میشه. خدایی دیگه بی‌نظیرتره. وایرلسش 80، وایرلس هم 80 واته. 80 یعنی زده رو دست پرچم‌دار شیائومی که داره 20. پس ما دیگه گوشی هم میتونیم شارژ بکنیم باش. وایرلسش 20 و از اون طرف با سیم 16. اصلا نداشتیم همچین شیائومی که این همه ادعا. همینو خواستم بگم، بچه‌هایی که ما رو دنبال میکنن میدونن ما به بحث باتری که میرسیم میگیم شیائومی، اما واقعا این میت میدونی یعنی چی؟ نه. میت یعنی دوست. جدی؟ آره به چیز به بریتیش میشه دوست. میت هی میت. آره هی میت 70. و باتری 5700 میلی آمپری در کنار آداپتور 100 واتی و وایرلس شارژ 80 واتی و ریورس 20 واتی کارو کاملا در میاره. یعنی گوشی داری و پاور بانک، واقعا پاور بانک. یعنی شما 20 وات الان دیگه پاور بانک هایی که هست 15 وات فستن. این ریورس داره 20 وات بهتون میده، هرچند بازم ما پیشنهاد نمی کنیم در مواقعی که تنگنا باشه، تو آنپاس گیر کرده باشی مثلا تا 80 یه 30 تاشو بده مثلا به رفیقت که دیگه مثلا 10% بتونیم مثلا با هم یه جورایی بگذرونیم استفاده بکنیم. این هم بود از بحث باتریش. اما موضوعی که میمونه موضوع قیمته. قیمت هولوشی که دادن چقدره؟ هولوش 1100 یوروه و خب قیمت معقولیه. چرا؟ چون ما رو 16 داریم، باتری و آداپتور خوب داریم، صفحه نمایش خوب، دوربین خوب، یه گوشی پرچمدار داریم از اون ور. آره دیگه تیتانیوم داریم و از اون طرف هم یه دونه این محافظ گلس خود هواوی که واقعا بی‌نظیره. به نظر من هیچ جایی کم نذاشته برای این گوشی، واقعا هیچ جای کم نذاشته برای این گوشی و رنگایی هم که داره رنگای خیلی خاصه و جدیدن هم بیشتر داره سمت اون چیزه بود. براتون ویدیوشو گذاشتیم. کدوم؟ ستایی چیزه میت ایکس تی. آره اون هواوی میت ایکس تی بود که براتون چیزشو گذاشتیم. همون رنگ، یه حالت جیگری خیلی خوش رنگ. آره خیلی خوش رنگ داره و سری RS التیمیتش هم قراره که به بازار عرضه بشه و واقعا رنگای خیلی بی‌نظیر داره، مشکی و بلک و گری.
وایت و مشکی گیری. و بلک و گری. آره. ایول. و اون رنگ خاصه توی سری RS آلتیمیتش هست و آره دقیقا همون طراحی هم مثلا آره. عکسشو واسهتون میذارم. من یه جایی هم دیدم زده بودم پورش دیزاینه. حالا دیگه نمیدونم به چه صورته و چقدر صحت داره و اینا. خلاصه این یه گوشی بود که داغ و داغ اومده بود. ما هم طبق معمول گفتیم بیایم داغ و داغ واسهتون بگیم چون شما لایق بهترینایید و خیلی دوستتون واقعا دارم. باید توی این دنیای فرار تکنولوژی الان همیشه بروز باشیم. خیلی دوستتون داریم. مرسی از تک تک حمایتاتون. ما واقعا داریم برای شما وقت میذاریم و شما خیلی برای ما مهمید. پس ما رو حمایت کنین. دمتون گرم. سابسکرایب، لایک، کامنت هم حتما برام بذارید. آقا هواوی رو دوست دارید؟ هواوی کسی داشته استفاده کرده باشه؟ برام بنویسید. نظراتتون خیلی مهمه چون بالاخره یه شرکتی باز هر چی که میده باز آخر اون تجربه چی بهش میگن عملی که داشته باشه باز فرق میکنه. شاید شما یه تجربه داشته باشی که ما که کارمونه تا اصلا نشنیده باشیم. برام حتما کامنت کنید. مرسی از تک تک حمایتتون. مراقب خودتون خیلی باشید. خیلی دوستتون داریم. کاری نداریم؟ نه چیکار داریم؟ خیلی خیلی محبت فراوان. خدا نگهدار. خداحافظ. بزنم؟ سر کن. بزنم. یک دو. آخ. یکی دیگه.